با عرض سلام به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامتی دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب این برنامه را بنده قرار نبود تهیه کنم، ولی به خاطر این کارزار 10,000 قدم و سوالات و نکاتی که هموطنان و بینندگان عزیز و همکاران رشته‌های مختلف فرستادن و پرسیدن، نهایتا تصمیم گرفتم که این برنامه را براتون تهیه بکنم، چرا که این برنامه مصادف میشه با روز دوشنبه، در واقع روز دوم کارزار 10,000 قدم در روز، که امیدوارم همه شما با همت و انرژی زیاد این برنامه را شروع کرده باشین و کسانی هم که شروع نکردین هنوز فرصت دارین، میتونید از امروز شروع بکنید و 10,000 قدم در روز پیاده راه برید. جزئیات این برنامه را در برنامه 308 یا برنامه زنگ سلامت 308 براتون توضیح دادم که چجوری بدن رو گرم کنید، چجوری کششی‌ها رو انجام بدین و همونجوری که مستحضر هستید به خاطر اینکه هموطنان عزیزی بتونن شرکت بکنن و تعداد بیشتری از این مزایا بهره ببرن، ما هر مسئله‌ای که میتونست کمک بکنه که این برنامه را خیلی فلکسیبل بکنیم و افراد متعددی حتی با بیماری‌های مختلف بتونن شرکت بکنن، این جزئیات رو در برنامه همه توضیح دادم. حتما به اون برنامه مراجعه بکنید، لینکش هم اینجا میبینید که بتونید بهترین استفاده رو بکنید. خب در ابتدای این برنامه یه نکته خارج از بحث امروز ما خواستم فقط از همه شما عزیزانی که در این 2 هفته اخیر در سوگ برادر من همدردی کردین و با پیام هاتون تسلای خاطر بودی برای بنده، خیلی متشکرم. واقعا از دست دادن برادر غم بزرگی امیدوارم همتون سالم و تندرست باشید. خب برای اینکه بتونیم این پیاده روی را با همت بیشتر و راحتی بتونیم انجام بدیم و هیچ سوال و شبهه‌ای برای شما باقی نمانده باشه، امروز از یکی از متخصصین بزرگ رشته فیزیوتراپی دعوت کردم که ایشون در برنامه‌های قبلی در خدمتشون بودیم، آقای استاد دکتر کامران توکل از آمریکا. دکتر توکل، ضمن خوش آمد به شما، یه مقدمه‌ای در رابطه با فواید پیاده روی بفرمایید که تا در ادامه به چند نکته دیگر بپردازیم. بسیار خوب، خیلی متشکرم. سلام عرض میکنم خدمت بینندگان عزیز. خواستم به طور خلاصه در 2 کلمه خدمتتون عرض کنم که هنوز هست، اکسرسایز و ورزش یکی از بهترین داروهای موجود هست در تمام این دنیا. علی‌رغم این همه اختراعات فارماکولوژی و داروشناسی و تحقیقات مولکولی، هنوز هست خود ورزش، خود اکسرسایز و وقتی که به نوع ورزش توجه میکنیم، هنوز هیچ جایگزینی ما برای پیاده روی نداریم، مگر اینکه شنا کردن رو به جاش بذارید که البته خیلی عالی هست. و دلیل این که پیاده روی واقعا یکی از بهترین ورزش هاست، برای اینکه گروه‌های عضلات و گروه‌های مفاصلی رو به کار میندازه که بیشترین مشارکت رو دارن و سهم رو دارن در انتقال بشر از نقطه A به نقطه B و اینها هستن بیشترین مصرف رو دارن. وقتی ما این سیستم اسکلتال رو مصرف میکنیم و پیاده راه میریم با سرعت‌های متفاوت، بیشترین خدمت رو به سلامت خودمون میکنیم و عدمش رو هم به همین ترتیب بده. یعنی یک گوشه نشستن و تلویزیون تماشا کردن و اسنک خوردن و تحرک نداشتن به همون اندازه مخربه و باعث کوتاهی عمر میشه. همین و همین. درود بر شما دکتر توکل. دقیقاً اگه بینندگانی که این 3-4 تا برنامه ما با دکتر توکل داشتیم در رابطه با مدیریت بیماری‌های فشار خون، دیابت یا بیماری قند و جراحی‌های قلب و عروق، حتما توصیه میکنم این برنامه‌ها را ببینید که در همه اونها هم طبق توصیه دکتر توکل و سایر گایدلاین‌ها و تحقیقات روز دنیا، پیاده روی یکی از بهترین روش‌های مدیریت این بیماری‌ها شناخته شده و در اونجا هم دکتر توکل توصیه کامل کردم. بنده هم حتی 2-3 تا مقاله و گایدلاین در رابطه با اثرات پیاده روی برای شما اینجا ارائه دادم که از اونجا که مردم ما مردم باهوش و با استعدادی هستن و با سواد،
دوست دارم خودشون حتی با یک سرچ ساده ابسترکت 2 تا مقاله رو که نگاه بکنید متوجه میشید که اثرات پیاده روی چقدر زیاده. نه تنها دکتر توکل برای دستگاه اسکلت، بلکه برای دستگاه قلب و عروق، جمله دستگاه‌های داخلی مثل گوارش، مثل سایر مسائل بدن خیلی مهمه، و همچنین ناراحتی‌های روح و روانی که شما وقتی هیچ جای اصرار بنده و دکتر توکل و گایلان ها هم بذاریم کنار، شما امروز برید نیم ساعت یا 45 دقیقه با سرعت یکم خوب راه برید، فرق حال روزتون رو با اون 45 دقیقه قبلش مقایسه بکنید. و از همه مهمتر دکتر توکل، حالا به این نکات بیشتر می‌پردازیم، بنده نمیخوام امروز زیاد حرف بزنم، شما نکات شما رو گوش بدیم. تأثیراتی که روی پیشگیری میذاره خیلی حائز اهمیت این پیاده روی، چرا که در برنامه قبلی هم بنده اشاره کردم یک شخصیتی مثل بقراط سالیان سال پیش اومده گفته پیاده روی بهترین دارو برای انسان هست و مسئله امروز و دیروز نیست. این پیاده روی از سالیان سال یکی از مسائلی بوده که در علم پزشکی شناخته شده، ولی خب متاسفانه به خاطر تکنولوژی، به خاطر کارهای دفتری این روز به روز کمتر شده. همه مردم صبح تا شب با ماشین و موتور و وسایل مشابه این ور اون ور میرن و روز به روز زندگی ما و نحوه زندگی ما تبدیل به عدم اکسرسایز شده. کاملا درسته، کاملا شما درست میفرمایید. ما دنیای تجارتی ما رو به وضع بدی معتاد کرده به استفاده از اتومبیل و حتی برای رفتن 2 قدم از بقالی سر کوچمون خرید یه شیر، یه نون، یه چیز رو به جای اینکه پیاده بریم فوری ماشین رو سوار میشیم، 2 قدم میریم پایین، جنسمون رو میخریم، 2 قدم دوباره با ماشین برمیگردیم خونه. این استفاده زیاده از حد از اتومبیل واقعا یکی از مخربترین قسمت‌های زندگی تجارتی قرن 21. از این پرهیز کنید. فقط در مسافت‌های بسیار زیادی که به دلیل بعد مسافت نمیتونید برید از اتومبیل استفاده کنید و به خودتون همیشه بگین که فاصله های کوتاه یا حتی فاصله های متوسط رو سعی کنید پیاده برین. هر چی که پیاده برین بیشتر، خوشبختانه این اکسرسایز خودش تقویت کننده خودش هست، یعنی شما رو معتاد میکنه به پیاده روی که یکی از تنها و یکی از بهترین اعتیادهای موجود در دنیاست. به خاطر ترشح اندورفین در بدنتون شما عادت پیدا میکنید که حتما تحرک پیدا بکنید، چون احساس خوب اندورفین داخلیتون تو سیستم مغزیتون رو حس میکنید و دیگه از اون به بعد دیگه دنیای تجارتی نمیتونه شما رو به عنوان یک قربانی بگیره، بگه ماشین بخر، ماشین سوار بشو، به جای ماشین 2 تا ماشین بخر، 3 تا ماشین بخر و به همین ترتیب. سعی کنید مدیریت سلامت خودتون رو در دست خودتون بگیرید، نه در دست تاجر ماشین فروش. خیلی ممنون. بنده برای اینکه بینندگانی که برنامه هفته قبل رو از دست دادن یک خلاصه ای از اینکه این پیاده روی رو چجوری انجام میدم خدمتتون ارائه میدم. ببینید دوستان، هیچ شرط و شروطی برای این پیاده روی وجود نداره. هدف اینه که هر کسی در هر جایی به هر طریقی در هر چند دفعه در روز پیاده روی بکنه، از وسایل ماشین و موتور غیره کمتر استفاده بکنه و مقدار اونو تا جایی که افرادی که سالم هستن به 10,000 قدم در روز برسونن، کسانی هم که بیماری یا محدودیتی دارن در حد توان در طی ماه خرداد از اول تا آخر خرداد پیاده روی بکنن. یکی میتونه 500 متر، یکی میتونه 5000 متر، یکی میتونه 10,000 متر. پس دوستان شما هیچ محدودیتی ندارید و فقط و فقط بایستی تصمیم بگیرید. من یه نکته میزنم، شاید این مسائل و مثالها مشوقی باشه برای شما بینندگان عزیز. دکتر توکل، من همین دیروز یه خانمی داشتم بیماری که در 15 سال میام پیش بنده، ایشون راجع به همین چالش 10,000 قدم در روز حرف میزدیم، گفت من روزی 16,000 قدم پیاده روی میکنم و کار خیلی بالایی دارن، سنش هم بالای 75، شوهرشون 81 سالشونه
اون روزی 20,000 قدم پیاده میره در روز. ببینید یکی از دو سه تا از دوستان از داخل میگفتن که این مقدارش زیاده. در برنامه قبلی هم گفتم شاید در کشور ما 10,000 قدم زیاد باشه، ولی توجه داشته باشیم که در کشورهای غربی و استانداردهای بالا 10,000 قدم اصلا مسافتی نیست. ما در طی روز با 2 دفعه سر کوچه رفتن و اومدن 5-6 هزار تامون هممون طی میکنیم، ولی همونجوری که طی برنامه قبلم گفتم طبق تحقیقات زیر 5,000 قدم در روز زندگی sedentary لایف استایل یا زندگی ساکت هست. اینه که دکتر توکل در این موارد اگه چند نکته بفرمایید که بینندگان تشویق بشن. پیاده روی لزوما فقط رفتن تو خیابون و تو پیاده رو و رفتن تا سر چندین بلاک رو رفتن و برگشتن نیست. شما پیاده روی رو میتونید توی بکیارد منزل خودتون انجام بدید. اگر توی آپارتمان زندگی میکنید دور تا دور لیوینگ روم میتونید تعداد شماره هایی که دور اتاق رو بچرخین. بنابراین هدف تحرک هست، نه اینکه کجا شما اون تحرک میکنید. البته در شرایط ایدئال خوب هست که شما در هوای فرش و تازه و بیرون توی یه پارک قدم بزنید. بله این بسیار عالیه، ولی اگر اونها میسر نبود حتی توی خونه خودتون، توی آپارتمان خودتون بالا پایین راهرو رو میتونید 20 بار 30 بار 40 بار برین و برگردین. اون هم همون اثر خوب پیاده روی رو داره که توی پیاده روی خیابون یا توی پارک داره. دقیقاً دکتر توکل، من البته موضوعاتی که امروز صحبت میکنیم مجموعه سوالاتی است که شما بینندگان در طی این 2-3 هفته برای بنده فرستادید. یکی از عزیزان همین امروز صبح سوالی داده بودن، گفته بودن آیا در جا قدم زدن هم شامل این چالش میشه که بنده جوابشون دادم. بله، حتی شما در جا میتونید قدم بزنید و 5,000 تا 10,000 تا، هدف ما 10,000 تا و بیشتره، ولی 2,000 تا هم قدم بزنید باز خیلی قدم بزرگی برداشتین. و همین منوال عزیزانی که در محیط کار و غیره هستن، بنده همیشه به بیمارانم توصیه میکنم که پیاده روی رو اصلا پرسکرایب میکنم برای هر مریضی به هر اندازه یه مقدار پیاده روی میگم در درمان و همه هم اجرا میکنم خوشبختانه. میگم شما هر تصمیم بگیرید، هر موقعی که در آفیس یا دفتر کارتون در حال تلفن زدن هستین پاشین سر پا این تلفن‌ها رو جواب بدین و زنگ بزنید. همین سر پا تلفن زدن و جواب دادن، چون سر پا آدم ساکت وای نمیسته، یه پا رو وزن میندازه رو پای چپ و راست، در حال در جا قدم زدن هستیم به یه نوعی. خود سرپا ایستادن اینو فعالیته. مهم اینه که ما در همینجا برسیم به بحث بعدیمون که فرهنگ سازی این کارزار هست. دکتر توکل، در کشور ما متأسفانه اشاره کردم از این کارهای داوطلبانه خیلی کمه. به هر حال این مسئله فرهنگ سازی رو شما چجوری میتونید در اینجا توضیح بدین دکتر توکل؟ والا به یه موضوع بسیار مشکلی اشاره کردین. فرهنگ سازی زمان میخواد، آموزش صحیح میخواد، برنامه ریزی اجتماعی نه تنها فردی میخواد بلکه برنامه ریزی دست جمعی میخواد، دولتی میخواد، بخش خصوصی میخواد. خیلی کار مشکلیه. ولی به هر حال ما اگر تمام این باید و شایدها رو کنار بذاریم و بگیم که من کاری ندارم که جامعه چه کار میکنه، دولت چه کار میکنه، مردم، بخش خصوصی چه کار میکنه، خودم میخوام خودم رو مدیریت کنم بدون اتکاء به هیچ کس دیگه در کشورم، حالا چه کشورش ایران باشه، چه اروپا باشه، چه امریکا، فرقی نمیکنه. خودباوری و خودمحوری یکی از راه‌های صحیح زندگی کردنه که منتظر کسی دیگه ای نباشین که بیاین مسائل منو حل کنه. من خودم بایستی مسائل منو حل کنم و میدونم که راه رفتن احتیاج به دستور و اجازه هیچ کس دیگه ای نداره غیر از خودم شروع کنم و از بهانه آوردن خودداری کنم، چه دور اتاق خودم راه برم، چه از پله های آپارتمان خودمون بالا پایین برم، چه این که برم توی پارک قدم بزنم، این عمل رو انجام بدم. دنبال بهانه نگردم که حالا وقت ندارم، حالا به فرصت نیست، حالا بیرون بارون میاد، حالا نمیدونم بیرون گشت سپاه نمیذاره من بدون روسری برم. از این جور صحبت ها رو بایستی کاملا کنار گذاشت و با
تفکر خودمحوری عمل کرد، نه درود فقط حرف زد. درود بر شما. دقیقا به نکته خیلی خوبی اشاره کردیم. ببینید، شما این که بایستی از خودش شروع بکنید، شما این که به جای اینکه همین الان نشستین پاشین همین برنامه رو سر پا نگاه بکنید، به 1 دقیقه و 2 دقیقهش حساب بکنید. من بارها گفتم دکتر توکل، تمرین حتی 1 دقیقه در سالش مفیده. درست، بله. رابطه بسیار بسیار نزدیکی هست بین سالم موندن و تمام پارامترهای سلامت در بدن، به اصطلاح روی محور صحیح بودن و فعالیت بدن. فعالیت بدن یعنی تحرک، فعالیت بدن یعنی اینکه استفاده کردن از این عضلات، این مفاصل که تو بدنتون دارین. وقتی شما روی مبل نشستین، 90% عضلاتی که موقع راه رفتن دارن کار میکنن کار نمیکنن. خیلی راحت. شما همون جایی هم که نشستین رو مبل، سر جاتون بلند شین وایسین، ناگهان تعداد زیادی عضلات هستن که تعادل شما رو حفظ میکنند، سفت شدن و قفل شدن محور، به اصطلاح مفاصل زانو، لگن، مچ پا رو کنترل میکنن، در حالی که در حالت نشسته اون عضلات بیکارن و سیستم عصبی که اونا رو کنترل میکنه کاملا بیکاره. و همین باعث این تفاوتی که اونا به صورت اکتیولی انگیج هستن در موقع ایستادن یا راه رفتن، در حالی که به وقت نشستن اونا دیس انگیج شدن، یعنی قطع شدن از کار کردن طبیعی، برای که احتیاجی نیست. وقتی که مبل تعادل شما رو نگه داشته، لازم نیست که مغز شما تعادلتون رو نگه داره، یا لازم نیست که قدرت انقباض عضله شما رو متعادل میکنه. کوشین مبل و صندلی و فرش کف اتاق تمام این کارا رو داره میکنه براتون. توجه میکنید؟ برای همین هست که تفاوت اصلا از زمین تا آسمونه، که همون جایی که نشستین بلنشین وایسین 10 دقیقه به جای 10 دقیقه نشستن 10 دقیقه رو وایسین. مقدار انرژی که مصرف میشه به خوبی مصرف میشه توی عضلاتتون به مراتب بیشتره تا اون 10 دقیقه‌ای که نشستین و تکیه دادین به بالش و کوشین مبلتون و هیچ گونه انرژی. ولی بدتر از اون اینه که هم نشستین، هم انرژی مصرف نمی کنید، هم دارین میخورین، هم دارین چیپس میخورین، هم با اقسام اسنک رو میخورید. وقت بعدم سوال میکنید از خودتون، میگین که من چرا دارم چاق میشم؟ اصلا اگر چاق نشین تعجبه، نه این که چاق بشین و بیمار نشین اون دای تعجبه. بله. خیلی ممنون دکتر توکل. ما داریم به آخر برنامه میرسیم. به نکات خیلی خوب اشاره کردین. امیدوارم که مردم ما این همت رو نشون بدن برای خودشون. حتی اگه بنده گفتم به خودتون انجام نمیدین، این برنامه ها رو برای 2 نفر دیگه بفرستین، شاید بین اون 2 نفر یکیشون حتی 50 قدم در روز راه بره. به هر حال دلیلی هم که دوستان بنده اینقدر هرس میخورم امثال دکتر توکل، ما داریم میبینیم، هم علمشو داریم بلدیم، هم شواهد رو دیدیم و هم زندگی و اختلاف نحوه زندگی در کشور مختلف رو دیدیم و دل میسوزه آدم برای کشور خودش. ما بایستی فکر اینو بکنیم که در حسرت پیاده‌روی یه روز از دنیا نریم. هستن هزاران بیمار که نمیتونن یه قدم در روز پیاده برن. پس شمایی که میتونی لطفاً حرکت کن. دکتر توکل، به بینندگانم در برنامه قبلی اشاره کردم، ما به طور علمی یک سری دیتا و اطلاعاتی در رابطه با فشار خون و وزن افرادی که مشارکت میکنن جمع‌آوری خواهیم کرد و به طور علمی اینو بررسی و آنالایز میکنیم و نتایجش به بینندگان اعلام میکنیم که در کشور ما برفرض 200 نفر پیاده‌روی کردن و اثرات کاهش فشار خون و کاهش وزن اینقدر بود. در این مورد که شما تخصص دونه یکم توضیحاتی مختصری در 1-2 دقیقه برای بینندگان بدین ممنون میشم. خواهش میکنم. برای این که ما بدونیم کاری رو که داریم میکنیم مفید هست و داره اثر میکنه، حداقل چند تا از پارامترهایی که به راحتی میشه اندازه گیری بکنیم باید از اونها استفاده کنیم. یکی وزن بدنمون هست، یکی گرفتن فشار خونمونه در حالت استراحت. حداقل اجازه بدین من به همین 2 تا بسنده کنم و بگم که وزن گرفتن شرایطش چی هست. آیا هر جا ترازو دیدیم میتونیم بپریم روش و وایسیم وزن خودمون رو نگاه کنیم؟ نه خیر. شما وزنتون رو که میخواین بگیرید هر روز
یا هر دفعه در هفته بایستی در شرایط مساوی باشه. بهترین موقع برای وزن اندازه گرفتن اینه که بعد از دوش گرفتنتون یا قبل از دوش گرفتنتون ترازویی داشته باشین توی حمامتون، توی دستشوییتون، که بتونید تمام لباسهایی رو که دارین از تنتون درارین و فقط مثلا به یه شورت ساده سبک بسنده کنید. بنابراین در شرایط مساوی خودتون رو وزن کردن بی نهایت مهمه. حالا شرایط مساوی یعنی این که مثانه‌تون هم باید خالی باشه، روده هاتون هم بایستی از مدفوع خالی شده باشه. این میشه شرایط مساوی. یا قبل از صبحونه خوردن. توجه میکنید در این شرایط هست که شما وزن بدنتون رو اندازه میگیرید، نه یه روز با لباس، یه روز دیگه صبحانه خورده، یه روز دیگه نخورده، یه روزی به اصطلاح مثانه‌تون تخلیه نشده، یه روز دیگه شده. اینها باعث میشه که وزنی به شما میره که شما رو گیج میکنه. میگه اینکه من نمیدونم چرا هر روز بعضی روزا وزنم کم میشه، بعضی روزا وزنم زیاد میشه. توجه کردین؟ پس توجه کردن به شرایط مساوی، گرفتن فشار خون که ساده ترین کارها ولی در عین حال با معناترین میتونه باشه یا بی معناترین باشه. فشار خونی رو که مبنا قرار بدیم فشار خون در حالت استراحته. حالا حالت استراحت تعریفش چیه؟ نشستن 15 دقیقه یا طولانی تر، ریلکس، بدونی که کمربند سفت دور بدنتون بسته شده باشه یا کورست محکم دور بدنتون پیچیده شده. تمام چیزهایی که دور بدنتون فشار ایجاد میکنه اونا رو شل میکنید یا در میارین و نشستین روی صندلی 15 دقیقه تنفس عمیق میکنید. بعد از 15 دقیقه تازه این حالت بهش میشه گفت حالت استراحت. نه این که هنوز نشستین مثل مطبای دکترها، هنوز از در وارد نشدین، یه خانومی میاد فشار خونتون اندازه میگیره بعدم میگه که خانم فشار خونتون بالا رفته. تمام اینا بی‌معناترین فشار خونها اونایی هست که تو مطب دکترها انجام گرفته میشه، برای اینکه هیچ گونه شرایط استراحت درش صدق نمیکنه. یکی هم در ساعات مشابه چیزتون فشار خونتون اندازه بگیرید. اگر همیشه فشار خونتون رو صبحها بین 8 صبح تا 12 ظهر میگیرین، همیشه همون موقع بگیرید. و یا اگر بعد از ظهر میگیرین، همون موقع. توجه داشته باشین فشار خون حتی در حالت استراحت، حتی 15 دقیقه استراحت، تمام شرایط درست باشه، شما فشار خون خودتون رو صبح ساعت 8 بگیرید تا ساعت 10 شب بگیرید، متفاوته. به خاطر ترشح اینی که در شرایط مساوی فشار خون خودتون رو اندازه بگیرین با دستگاهی که صحیح کار میکنه. خیلی متشکرم. وقت ما به پایان رسیده. پس همونجوری که دکتر توکل گفتم، ما برای این چالش تقاضا میکنم از شما بینندگان که در اول ماه خرداد وزن و دور کمر رو با سانتیمتر بدون لباس و فشار خونتون در شرایط استراحت اندازه بگیرین. در وسط این ماه یک بار اندازه بگیرین و در آخر هم اینا رو یادداشت بکنید. بعداً یک کوشنر یا فرمی برای این تحقیقات ما آماده میکنیم، به شما میفرستیم، اینا رو پر میکنید، از طریق ایمیل و راههای مربوطه برای ما میفرستید و اینا رو آنالایز میکنیم و خدمتتون ارائه خواهیم داد. خودتون هم به راحتی متوجه میشین که چقدر وزنتون کم شده، فشارتون پایین اومده. خب دکتر توکل خیلی متشکرم. متاسفم وقت ما کاملا تموم شده. از شما بینندگان که به این برنامه توجه کردین و مخصوصا از شما همکارانی که همکاری میکنید و بینندگانی که در این چالش فعالیت میکنید و شروع کردین و شروع خواهید کرد از امروز، خیلی متشکرم. باور کنید بهترین روش برای سلامتیتون همین یک ماه پیاده روی است که امیدوارم همه موفق باشین و با سلامتی اینو تموم بکنید. با تشکر از دکتر توکل و شما عزیزان در اینجا با شما خداحافظی میکنیم تا برنامه بعد و هفته بعد. روز شب خوش. خدا نگهدار.